بچه الان رو نگاه نکنید کسی که پول بیشتر داره بهش میگن سرمایه دارتره یا این چرت و پرتا. زمان قدیم اصلا پول ملاک نبود. زمان قدیم هر کی هرچی بچه بیشتر داشت سرمایه دارتر بود. فقط سرمایه اولیه خورده سخت بود که باید پدر مادر خودشون زحمت میکشیدن رشدش میدادن. سرمایه دومی هم یه خورده یالا سختی داشت ولی خب اولیه میتونست تا حدودی هندلش کنه واسهشون. سومی چهارمی تا آخریه که دیگه اصلا پدر مادر رو زنبسه نمیدید. اصلا فکر میکرد مثلا خواهر برادرش پدر مادرشن. بعد آینده نگریشون اینجوری بود که خب من این بچه‌ها رو به دنیا آوردم دیگه 10 سال آینده من دیگه به عنوان یک پدر کار نمی‌کنم. یعنی بچه‌ها رو به چش مثلا یکی رو بیل میدیدن، یکی رو نمیدونم ظرفشور میدیدن، یکی رو اینجور چیزا. یعنی میگفت مثلا اینا واسه ما میشن اساتید، اینا واسه ما کار میکنن. خدا رو شکر این نوع سرمایه‌داری واقعا از روی زمین پاک شد، وگرنه ما الان خدا میدونه داشتیم ظرف میشستیم یا داشتیم بیل لغت میزدیم.